اولین دکمه ای که باید بررسیش کنیم دکمه پلی استاپ تاگله که همون کار کلید اسپیس رو روی کیبورد انجام میده. روی این دکمه کلیک میکنیم تا کلیپی که به پنل سورس مانیتور اضافه کردیم اجرا شه و همزمان با اجرای اون CTI هم در سطحش حرکت کنه. بچه ها تا اینجای آموزش رو اگه دقت کرده باشید معمولا کنار همه دکمه های نرم افزار کلیدی که روی کیبورد هم همون کار رو انجام میده داخل دوتا پرانتز بهمون نمایش داده میشه، مثل همین دکمه که الان با هم بررسیش کردیم. همونطور که میبینید کنار اسم دکمه و داخل پرانتز نوشته اسپیس و بهمون راهنمایی میکنه که میتونیم با انتخاب این دکمه از روی کیبورد هم همین کار رو انجام بدیم. دکمه بعدی Step Forward One Frame که کارش اینه که CTI رو یک فریم به جلو ببره و دکمه مخالفش هم Step Back One Frame که CTI رو یک فریم به عقب برمیگردونه. همونطور که مشاهده کردید توی پرانتزهای هر دو دکمه کلیدهای جهتی راست و چپ رو به عنوان کلیدهای کیبورد بهمون معرفی کرده بود. دوستان یک سری از امکانات و دکمه ها هستن که توی پنل سورس مانیتور و پنل پروگرام مانیتور به صورت پیش‌فرض غیر فعالن و بهمون نمایش داده نمیشن. برای اینکه بتونیم ازشون استفاده کنیم کافیه تا روی دکمه باتن ادیتور کلیک کنیم تا با این کار تمام ابزارهای مخفی شده در دسترسمون قرار بگیره. هر دکمه ای که خواستیم رو میتونیم بکشیم داخل کادر آبی رنگی که پایین همین پنل مشاهده میکنید و هر زمان از تغییراتی که اعمال کردید پشیمون شدید میتونید روی دکمه ریست لی اوت کلیک کنید تا به حالت پیش‌فرض خودش برگرده. امیدوارم تا اینجای کار از سطح آموزش راضی بوده باشید. تا قسمت بعدی خدا نگهدار.